توی مسیر جاده‌ایمون در ایالت‌های آمریکا رسیدیم به واشنگتن دی سی و ولاگمون رو از وایت هاوس شروع می‌کنیم. میریم حالا از نزدیکتر هم می‌بینیمش. این قسمت شهر جاییه که اکثر جاذبه‌های شهر تو همین نقطه متمرکز، از کاخ سفید گرفته تا یادبود ابراهیم لینکلن و مارتین لوتر کینگ و موزه‌های فوق‌العاده خاص و جذاب این شهر که جزو معروف‌ترین موزه‌های دنیا هستن. به یکیشون توی این سفر سر میزنیم، بریم راجع به پایتخت آمریکا یاد بگیریم. ضمناً این مجسمه اندرو جکسون رئیس جمهور هفتم آمریکا که بنیانگذار حزب دموکرات بوده و در واقع می‌خواسته کنترل کشور یکم بیشتر وارد دست مردم عادی هم بکنه. فلسفه دموکرات‌ها اون موقع این بوده و در طول زمان البته این حزب‌ها خیلی فلسفه‌هاشون عوض شده، ولی خیلی چهره بحث برانگیزی هم هست، چون علاوه بر این که به عنوان قهرمان مردم شناخته میشه، توی گسترش نژاد پرستی به خصوص بردهداری و همچنین تبعیض در مقابل بومیای آمریکا تاثیرهای منفی داشته و به خاطر همین یکم هم الان بحث برانگیزه که چرا این مجسمه باید جلوی کاخ سفید باشه بین این همه رئیس جمهور آمریکا. حالا کاری به این چیزا نداریم، بریم به گشت و گذارمون توی واشنگتن دی سی برسیم. رسیدیم به سفارت سابق ایران در آمریکا. یکی از صحنه‌های خیلی معروف و احساسات برانگیز فیلم اینجا اتفاق میفته. هر موقع میای جلوی کاخ سفید یه عالمه خبر مختلف اینجا هست. اینم از مجسمه بزرگ آقا ابراهیم. کلاً شهر رو از نو میسازن و اصلا معماریش طوری طراحی شده که پایتخت آمریکا باشه. اینجا یه اتفاق عجیب داره میفته. اینجا پرچم لبنان رو می‌بینیم. کلاً همیشه جلوی کاخ سفید یه تظاهراتی در جریان هست. هر موقع میای جلوی کاخ سفید یه عالمه خبر مختلف اینجا هست. هر کی داره برای خودش یه سازی میزنه. الان یه سری اینجا دارن تمرین رقص میکنن. اون طرف یه موسیقی داره پخش میشه، جلوش کلی پوستر زدن برای تظاهرات و اعتراض. اونور باز یکی دیگه داره با دستگاه خودش موسیقی پخش میکنه. کلاً خیلی جالبه حال و هوای جلوی کاخ سفید. حالا یه چیزی که برای من خیلی جالبه که دوست داشتم مطرح کنم اینجا، حالا کاری ندارم که نظرهای سیاسی شما چیه و جهتگیری سیاسی نمیخوام داشته باشم، ولی حقیقتی که هست اینه که این کاخ سفید توی شهری قرار داره که یکی از دموکرات ترین شهرهای آمریکاست. یعنی ترامپ که الان اون تو زندگی میکنه و از اونجا ریاست جمهوری کشور به دست داره، تو شهریه که 95% مردم ضدشن. 2020 فقط 5% این شهر به ترامپ رای دادن و 2024 فقط 6% از این شهر به ترامپ رای دادن. یعنی خیلی جالبه، فکر کن جایی زندگی کنی که 94-5% مردم شهر ضدت باشن. خیلی حس عجیبیه. واشنگتن دی سی شهریه که مردمش یه مقدار یک نواختن، آدمایی که اینجا زندگی میکنن عقاید سیاسیشون خیلی جهتگیری مشخصی داره اکثرا. البته خب یه چند درصد هم متفاوته، ولی به خاطر همینه که اینجوری شده دیگه. با اون که ترامپ توی آمریکا رأی آورده ولی پایتختش به طور خاص 95% ضدشه. اینا رو قشنگ برای توریستا گذاشتن، چون خود این شهر که زیاد ترامپی نداره، ولی میدونن توریستایی که میان اینجا کاخ سفید رو ببینن خیلی هاشون ترامپی هن. کلاهای معمولی هم داره. همینجا تورای واشنگتن دی سی رو میتونید با این وینتیج کارا و این ماشینای قدیمی و کلاسیک بوک بکنید. همینجا الان دارن این دیلاشو میفروشن. اینجا الان پارک رئیس جمهور، پرزیدنتس پارک، سمت جنوب کاخ سفید قرار داره و اون طرفش میرسه به یادبود جورج واشنگتن و ابراهیم لینکلن که نمادین ترین نقطه شهر و این طرف پشت سر من وزارت
خزانه‌داری رو می‌بینیم که اداره مالیات هم بخشی از همین وزارته، همون اداره‌ای که 40% درآمد ما رو بالا میکشه. البته خب شکایتی که نداریم، واقعا اینجا فرصت اشتغال زایی و پیشرفت خوبی رو برامون ایجاد کرده حداقل. ولی واقعا اینو باید بگم که بعضی وقتا واقعا ناراحت میشم از چیزایی که میدونیم و میشنویم که مالیات ما در راستای اونا استفاده میشه و دستمون به جای بند نیست. اینجا یادبود ژنرال شرمن، یکی از ژنرالایی که توی جنگ داخلی آمریکا در راستای حفظ اتحاد می‌جنگیده. دور تا دور این یادبود 4 تا سرباز برنزیه و اینجا این طرف یادبود یه خانواده رو می‌بینیم که به نماد صلح و پایان جنگ در واقع کشیده شده و بچه‌ها هم روی زمین در حالت یکم ماتم و آشفتگی قرار دارن چون مثلا جنگ تازه پایان پیدا کرده. این طرف هم نماد جنگشه که می‌بینیم یه سریا این ور اون ور روی زمین افتادن و این شخصی که اینجاست لباسشو پاره کرده و اون بالا هم دوباره از این زاویه ژنرال شرمن رو می‌بینیم. جالبه، همه ردیفی دارن میرن اینجوری با هم دیگه تور شهرگردیشون رو اجرا میکنن. این دستگاه ها هم استفاده ازش اونقدری که به نظر میاد راحت نیست، ولی خب دستت که بیاد دیگه راحت میشه. اینجا الان نمای یکی از نمادهای اصلی شهر رو می‌بینیم، یادبود جورج واشنگتن، بنیانگذار ایالات متحده آمریکا که حالا در ادامه میریم نزدیکتر. این طرف یه سری بازار دستفروشی زدن کنار این ساختمونی که نوشته ساختمون مردم Building for the People of the United States و یه سری اداره‌های مختلف توشه، من جمله اداره وزارت بازرگانی. خوراکی موراکی و فوتراک و اینا هم اینجا هست، شاورما داره، هیجان انگیزه. غذامونو با این جوجو هم شریک شد. چه باحال، این سیاه‌تره داشت میکرد دهن اونا غذا رو. بیا بیا نونو بگیر بده دهن بچه‌ها. بیا چه قشنگ. با جالبه اون دوتا هیکلشون از این گنده تره، یعنی مامانشون این نوجوانایی هن که از مامانشون بزرگتر شدن ولی مامانه هنوز داره بهشون غذا میده. اینجا یادبود جورج واشنگتنه که به عنوان پدر ایالات متحده آمریکا شناخته میشه. تو سال 1776 اینا که آمریکا تأسیس شد، یکی از بنیانگذارای اولیه جورج واشنگتن بود و این شکل این ستون بهش میگن آبلیسک، شبیه ستونای مصر باستانه که الان تعداد خیلی زیادیش توی روم قرار داره که در واقع از مصر به غارت بردن و توی روم ایتالیا قرار دادن و حتی یکی از آبلیسکای مصر باستان هم توی شهر نیویورک قرار داره، ولی اینی که اینجاست مال مصر باستان نیست، الهام گرفته از اوناست، ولی خودشون اینجا ساختنش به عنوان یکی از نمادهای پایتخت آمریکا و یادبود بنیانگذارش. اینجا هم میشه بلیت گرفت رفت وارد همین ستون شد. همونطور که گفته بودم این قسمت از شهر کلی از نقاط نمادین و جاذبه های شهر رو تو خودش گنجونده. اون ساختمونی که اون تهه یادبود ابراهیم لینکلنه که در انتها بهش میرسیم، این وسط
یه یادبود جنگ جهانی دومه و یه فواره معروف که الان میریم نزدیکتر. این نوشته یادبود جنگ جهانی دوم و اینجا یه دوتا نیم دایره است که دور تا دورش یه سری نوشته داره. الان اینجا اسم یه سری از مناطق آمریکا و ایالات رو میبینیم، حتی جاهایی که ایالت نیستن ولی جزء خاک آمریکا به حساب میان. اینجا امریکن ساموآ که یه جزیره است وسط اقیانوسیه که در واقع جزء هیچ ایالتی نیست ولی خاک آمریکاست، تقریبا مستقل اداره میشه. گوام هم باز به همین شکل یکی از مناطق آمریکاست که به نسبت مستقله. و حالا اینجا میرسیم به ایالت‌ها. هاوایی، خود واشنگتن دی سی که جزء هیچ ایالتی نیست و حالا راجبش بیشتر صحبت میکنیم. نیو مکزیکو، یوتا و همینجوری میریم بقیه ایالت‌ها رو میبینیم. اینجا نوشته Victory at Sea و احتمالاً بیانگر پیروزی جنگ با ژاپن سر هاواییه که توی دریا جنگیدن. اینجا هم باز جنگ جهانی دومو داره و از اینجا میریم وارد چشمانداز این فواره معروف میشیم. همینجوری اسم ایالت ها ادامه داره تا اون آخر. بقیه ایالت ها هم که اون روبروان دیگه به قرینه معنوی حذف میکنیم، اون بر نمیریم فیلم بگیریم، ولی کلا تمام این یادبود این اسم ایالت هاست و بزرگداشت کسایی که از اون ایالت ها توی جنگ جهانی دوم جون باختن. اینجا حوض فوق‌العاده معروفیه که بین این یادبود جنگ جهانی و یادبود ابراهیم لینکلن قرار داره. یکی از دلایلی که این حوض رو از قبل هم معروف‌تر کرد فیلم معروف فورست گامپه که یکی از معروف‌ترین فیلم‌های تاریخ سینماست. یکی از صحنه‌های خیلی معروف و احساسات برانگیز فیلم اینجا اتفاق میفته. یه شخصیتی میره میپره تو این آبه که حالا من وارد جزئیات نمیشم که خودتون اگه ندیدین بشین اون فیلمو ببینید. فوق‌العاده فیلم حرفه‌ای و زیباییه. اون صحنه‌ای هم که اونجا می‌بینیم هم توی همون فیلم هست، یادبود ابراهیم لینکلن که میریم بهش برسیم. نمیخوای بپری من رو ببینم که چه شکلی پریده بودم؟ نه دیگه بپر دیگه. فکر قشنگه. خب برو. اینا رو نگاه، دوتا بچه ها شبیه قلب کنار هم خوابیدن، میبینی؟ آره. نوکاشون شبیه قلب شده. ای خدا نوزیا. داریم میرسیم به یادبود آقا ابراهیم. سبک ستونای جلوشو خیلی شبیه این معماریای اروپایی درست کردن قشنگ. اینم از مجسمه بزرگ آقا ابراهیم یا به انگلیسی ابراهام لینکلن. دلیلی که ابراهیم لینکلن انقدر رئیس جمهور مهمیه توی آمریکا و انقدر بزرگ داشتش میکنن اینه که در واقع توی دوران جنگ داخلی رئیس جمهور آمریکا بوده و نقش خیلی زیادی داشته توی حفظ اتحاد آمریکا و پایان دادن به بردهداری آمریکا. و این ابراهیم لینکلن بود که اومد یه اعلامیه صادر کرد که دیگه بردهداری کلا ممنوعه و همه برده‌ها آزادن. ایالت‌های جنوبی که نمیخواستن زیر بار برن و باعث شد که جنگ داخلی شروع بشه و یه سری ایالت‌ها میخواستن جدا بشن. ابراهیم لینکلن اومد با مدیریتش و سیاستش و همچنین نشون دادن قدرت نظامی و کلا همه مجموعه تمام کارهایی که در ریاست جمهوریش کرد تونست هم اتحاد رو حفظ کنه هم بردهداری رو.
به پایان برسونه. به خاطر همین خیلی رئیس جمهور مهمیه توی تاریخشون. هرچند که بعد از پایان بردهداری عملاً همچنان نمیشه گفت که سیاه‌پوستا آزاد شدن، چون که همچنان تبعیض تا 70-80 سال بعدش ادامه داشت توی آمریکا، که حالا میریم به یه یادبود دیگه که ببینیم کی بالاخره این تبعیض به پایان رسید. مدیم 2 تا از این دوچرخه‌های اوبر گرفتیم که این دفعه این مسیر برگشت رو به سمت موزه ها با دوچرخه طی کنیم و توی مسیر هم دوباره کم یادبود دیگه میبینیم. الان اینجا یادبود جنگ کره شمالی و جنوبیه که آمریکا خب مسلماً یکی از بازیکن‌های اصلی بود تو جنگ کره جنوبی و شمالی. اینجا هم نوشته ریپابلیک آف کوریا و البته خب یه سری کشور دیگر هم اینجا نوشته که توی این جنگ حضور داشتن و این هم سربازای آمریکایی که توی این جنگ جنگیدن. حالا ادامه میدیم. اینجا اسامی اکثر کسایی که توی این جنگ کشته شدن نوشته. یه لوح خیلی بزرگه که همینجوری ادامه داره دور تا دور این فواره که اسامی کشته شدگان این جنگو توش نوشته. تا اون طرف هم ادامه داره، یعنی از اون برم بریم اونجا باز دوباره این اسما همینجوری ادامه داره. اینجا هم نوشته freedom is not free، یعنی آزادی بها داره. دقیقاً عین همین جمله رو توی موزه جنگ توی سئول گذاشته بود که مربوط به همین جنگ کره جنوبی و شمالی میشد و اونجا هم نوشته بود freedom is not free. چقدر جالبه این دوچرخه‌هایی که موتور برقی داره، یه پا میزنی پرواز میکنه. اصلا خیلی حسش فرق داره. احساس میکنی که قدرت بی‌نهایت داری، مثلا به نیروی جاودانه وصلی، یا مثلا یه امدادهای الهی داره بهت میرسه وقتی پا میزنی. خیلی عجیبه. اینجا هم مثل که یه مراسم عروسی در جریانه. رسیدیم به قسمت یادبود مارتین لوتر کینگ جونیور. همونطور که گفتم زمان ابراهیم لینکلن با اون که بردهداری ممنوع شد و برده ها آزاد شدن، ولی تفکیک و تبعیض نژادی همچنان ادامه داشت تا 70-80 سال بعد از اینکه برده ها آزاد شدن، به طوری که مثلا بیزینس‌های سفیدپوست اصلا به سیاه‌پوستا سرویس نمیدادن، دستشویی‌هاشون جدا بود، تو هتل‌های هم دیگه نمیتونستن بمونن و یه تفکیک نژادی خیلی وحشتناکی توی آمریکا تداوم داشت تا مثلا دهه‌های 50-60 میلادی. و این زمان مارتین لوتر کینگ بود که با سخنرانی‌هایی که می‌کرد، با سیاستایی که به خرج داد و با جنبش‌هایی که شروع کرد، این تفکیک نژادی رو از بین برد و باعث شد که تفکیک نژادی ممنوع بشه توی آمریکا. هرچند که می‌دونیم هنوز هم از یه لحاظایی و توی بعضی از موارد یه سری تبعیض‌های نژادی می‌بینیم توی این کشور، ولی خب اگرم هست به خاطر اینه که افراد خاص، ارگان‌های خاص دارن به طور نامحسوسی اعمالش میکنن، وگرنه از نظر کشور و قوانین کشور تبعیض نژادی خیلی کار غیرقانونیه و تمام این پیشرفت‌ها توی کشور از زمان مارتین لوتر کینگ شروع شد و ضمناً یه روز از روزهای تعطیلی آمریکا، تعطیلی‌های رسمیشون به اسم همین مارتین لوتر کینگ که در واقع عید مارتین لوتر کینگشونه. اون کینگ آخرش هم فامیلیشه، ربطی به شاه نداره. I am happy to join with you today in what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation. حالا اومدیم پارک اسمیثسونیان، پارک موزه های واشنگتن دی سی. تمام موزه هایی که اینجا هستن هر کدومشون جزء معروف ترین موزه هستن، از موزه هنرش گرفته تا تاریخ، موزه تاریخ آفریقای آمریکاییاش. اینی که ما داریم میریم موزه تاریخ طبیعته. اینجا نقشه پارک و موزه هاشو میشه دید. الان اینجا که ما بودیم اینجا بود یادبود واشنگتن و این پارک موزه ها بغلشه. موزه
تاریخ آمریکایی، تاریخ آمریکایی آفریقایی، هنر آسیایی، موزه هنر، نمیدونم هیرش هورن میوزیم، امریکن ایندیان بومیای آمریکایی و حتی موزه هوافضا. دفعه قبلی که اومدم موزه هوافضاشو رفتم، موزه هنرشو رفتم و حتی یه بوتانیکال گاردن هم اینجا داره که اینو هم با بچه‌ها رفتیم وقتی برای کنفرانس اومده بودیم. ولی این دفعه موزه تاریخ طبیعت رو انتخاب کردیم چون که اینجا یکی از مفصل ترین موزه های تاریخ طبیعت دنیا رو داره و من به شخص تا حالا موزه تاریخ طبیعت نرفتم و خیلی چیزای خوبی توش هست برای یادگیری که میخوایم اصلا یه ولاگ جدا راجع به این براتون درست کنیم و راجع به موجوداتی که به اندازه انسان باهوشن و واقعا وجود داشتن ولی الان دیگه وجود ندارن. میخوایم باهاتون صحبت کنیم. نندرتال ها. آره اینجا یکی از بهترین موزه هاست برای دیدن آثار نندرتالا. من خودم انقدر به این موضوع علاقه دارم که با اون که میدونم خیلی از شماها شاید از حوصلتون خارج باشه یه ویدیوی جدا میخوام ازش پست کنم که کاملتر بتونیم با این موضوع آشنا بشیم و اونایی که علاقه دارن بیان ببینن برای ولاگ بعدی یا شاید حتی قبل از این پخش بشه. هنوز مطمئن نیستم ولی اگر تا الان دیدینش دمتون گرم. اگرم هنوز تو پیج منتشر نشده که با ما همراه باشید تا اونو هم ببینید. این ساختمون خوشگلی هم که شبیه کلیساهای اروپایی ولی به رنگ قرمز ساخته شده کلیسا نیست، این سمیتسونین کسل تو همین پارک سمیتسونین، پارک موزه هاست و نقشش هم اداره اصلی مربوط به امور همین موزه ها و این پارک سمیتسونینه. در واقع یه ساختمون اداریه که به شکل قصر ساختنش. داریم میریم سمت کپیتول هیل که گشت و گذارمون رو توی این مجموعه جاذبه های دیسی که همه متمرکزن اطراف کاخ سفید به پایان برسونیم. راجع به تشکیل این شهر خواستم چند تا نکته جالب بگم. کلاً آمریکا زمانی که از انگلیس مستقل شد و ایالات متحده رو تشکیل دادن اوایلش کلاً از ایالت‌های شرقی شروع شد. اعلام کردن که ما دیگه مستقلیم و یه کشور جدیدیم. پایتخت اون موقع اول از همه گذاشتن فیلادلفیا. ولی خب فیلادلفیا مربوط میشد به ایالت پنسیلوانیا و کلا اینا از اول برنامه‌شون این بود که یه جایی رو پایتخت کنن که وابسته به هیچ ایالت خاصی نباشه، چون تمام این ایالت‌ها قبلش خب ایالت‌های جداگونه‌ای بودن که به صورت جداگونه اداره می‌شدن ولی همشون تحت سلطه انگلیس که وقتی مستقل میشن و با هم متحد میشن به هر حال هر کدومشون یه دولت خودشونو داشتن، در واقع فرمانداری خودشونو داشتن و نمیخواستن که دولت مرکزی وابسته به هیچ کدوم از این ایالت‌ها باشه و قدرت بیشتری داشته باشه اون ایالت نسبت به جای دیگه. اولش فیلادلفیا بوده، بعد یه مدت نیویورک میشه، حتی یه مدت هم بالتیمور میشه، تا اینکه بالاخره واشنگتن دی سی رو به عنوان یه شهری که جزء هیچ ایالتی نیست به عنوان پایتخت اینجا انتخاب میکنن و کلن شهر رو از نو میسازن و اصلا معماریش طوری طراحی شده که پایتخت آمریکا باشه. یعنی اصلا طراحی شهر به هدف پایتخت بودن آمریکا بوده، هرچند که خودش هم از قبل اینجوری نبوده که یه زمین خالی رو بردارن پایتخت کنن. در واقع یه تیکه‌هاش جزء ایالت مریلند بوده، یه تیکه‌هاش جزء ویرجینیا که دیگه این تیکه‌ها رو به هم دیگه میچسبونن و تبدیلش میکنن به یه شهر. الان اینجا خیلی نقطه مرکزی داره بین ایالت‌های شرق آمریکا، مثلا هم چسبیده به ایالت مریلند، هم چسبیده به ویرجینیا، هم خیلی نزدیک به پنسیلوانیا و همچنین به نیویورک هم نزدیکی خوبی داره. کلا بین این ایالت‌های شرقی اینجا نقطه مرکزی داره و جای مناسبی بوده که به عنوان پایتخت دائمی آمریکا بتونن انتخابش کنن و به طور خاص بسازنش به این منظور. این شهر طراحی و شهرسازی خیلی زیبایی داره، واقعا توش که رانندگی میکنی که حالا بیشتر هم میریم بهتون نشون میدیم میبینین که چقدر زیبا طراحی شده، چقدر تر و تمیزه و همچنین مردم اینجا خیلی تر و تمیز و شیکن. مثلا نسبت به نیویورک اگه بخوای نگاه کنی که تو متروهاش بعضی وقتا همه جور آدمی میشه دید. اصلا نمیخوام نیویورک رو پایین بیارم، من خودم نیویورک رو خیلی دوست دارم، ولی
خب بالاخره توی متروش همه جور آدمی میشه دید، بی خانومان زیاد میشه دید و افرادی که قیافه‌های خیلی غلط انداز دارن زیاد میشه دید، ولی توی واشنگتن دی سی اکثرا همه با تیپ‌های خیلی شیک و با کلاس رفت و آمد میکنن، مخصوصا اگه از قسمت‌های توریستی شکم خارج بشی. و اینجا جمعیت ایرانی خیلی خیلی چشمگیری داره. یکی از پرتمرکزترین شهرهای ایرانی نشین آمریکاست. اگه به نسبت درصد جمعیت شهر بخوای در نظر بگیری، شاید حتی با جاهایی مثل لس آنجلس و تورنتو قابل مقایسه باشه. خیلی از اون ایرانی‌ها هم یه ذره بیرون از مرز توی ایالت‌های ویرجینیا، توی آرلینگتون ویرجینیا یا مثلا توی مریلند، توی دانشگاه مریلند، توی کالج پارک مثلا اونجا زندگی میکنن، ولی خب تو همین محوطه واشنگتن دی سی هستن. خیلی تعدادشون زیاده و آدمای پرسفری هم هستن تو کشورهای مختلف. من خیلی میبینم ایرانیایی که وقتی میپرسی از کجا اومدین میگن از واشنگتن دی سی. شما هم اگه از دی سی هستین و دارین میبینین مخلصتونیم و ببخشید که تا اینجا اومدیم و سعادت دیدارتون از نزدیک نداشتیم. خلاصه اینکه آب و هواش میتونم بگم که به نسبت خیلی از شهرهای شرق آمریکا واقعا بهتره. خیلی وقتا مثلا زمستونای سختی داره یا چند روزی حداقل زمستون سخت داره، ولی در کل از جاهای مثل شیکاگو و بوستون و اینا زمستونای خیلی بهتری داره. میشه گفت از نیویورک هم زمستوناش بهتره ولی نه همیشه، ولی تابستوناش یکم گرمه، گرمتر از جاهای مثل شیکاگو و بوستون و ممکنه که بعضی وقتا خیلی شرجی بشه و تحملش سخت باشه، ولی در کل میشه گفتش که بین شهرهای شرق آمریکا به نسبت آب و هوای خوبی داره. و نکته دیگه این که اینجا یکی از بیشترین تمرکز دانشگاه‌های خیلی خوب توی آمریکا داره. از دانشگاه مریلند گرفته که دقیقاً اونور مرز توی مریلند قرار داره تا دانشگاه‌هایی که تو خود دی سی ان، جورج واشنگتن، جورج میسون، جورج تاون یونیورسیتی، همشون یه جورجی توشون دارن و تمام اینا دانشگاه‌های خیلی خوب و مطرحی هستن که توی خود شهر واشنگتن دی سی قرار دارن و در کل سطح علمی شهر، سطح فرهنگی شهر خیلی خیلی بالاست. اینم کپیتول آمریکا که محل اجلاس کنگره است، در واقع سنای آمریکا و مجلس نمایندگان توی این ساختمون با هم دیگه جلساتشون رو تشکیل میدن. ساختمونای این ور اون ورش هم ساختمون هاوس و ساختمون سنا جفتش نزدیک همین کپیتول قرار داره. این مجسمه ای هم که گذاشتنش جلوی کپیتول آمریکا، این هم یکی دیگه از رئیس جمهورهای آمریکاست، اولیسیس گرانت که رئیس جمهور 18 هم بوده. اگه یادتون باشه گفتم ابراهیم لینکلن توی دوران جنگ داخلی رئیس جمهور آمریکا بود. این اولیسیس گرانت اون موقع یکی از فرماندار ارتش بوده که بعدش میشه رئیس جمهور آمریکا و توی دوران بازسازی و وارد کردن برده‌ها به جامعه، تغییرات اقتصادی که بتونه اون برده‌های سابق رو تبدیل کنه به کارکنای حرفه‌ای در نسل جدید بعد از بردهداری، توی این موارد خیلی کوشا و موثر بوده. به خاطر همین به عنوان یکی از رئیس جمهورهای مهم آمریکا شناخته شده و مجسمه‌اش زدن اون جلو. اینور اونور اون مجسمه گرانت هم دو تا گروه از سربازا هستن که همراهان سمت راست و چپشن، مثلا همراهانشن توی جنگ داخلی که گفتم اون خود گرانت یکی از فرمانداراشون بوده. یه دونه نمونه همین اون طرفش هم هست و اینا همراهانشن توی جنگ داخلی. این شیرایی هم که دور تا دورش گذاشتن برای اینه که قدرت و اقتدار این شخصیت رو بیشتر به نمایش بذاره. این ساختمانی که اونجا می‌بینیم دیپارتمنت آف جاستس، قوه قضاییه آمریکا میشه، دقیقاً کنار همین کپیتوله. کلی از این ساختمان‌های اصلی دولت دیگه دور و بر همین کپیتول هیل و تو همین محوطه قرار داره. این هم از ساختمون کپیتول از نزدیک. چیزی که من وقتی این صحنه رو می‌بینم یادش میافتم صحنه‌هایی از اون اتفاق عجیب 6 ژانویه 2020 هست، زمانی که ترامپ ریاست جمهوری رو باخته بود و طرفداراش ریختن اینجا، از این پله ها رفتن بالا و این ساختمون رو کامل یه مدتی تصاحب کردن.
واقعا اتفاق عجیبی بوده و چیزی که جالبه اینه که خب خیلی معتقدن که توییت ترامپ باعث شد که این اتفاق بیفته. یه توییت کرده بود که یه تظاهرات خیلی بزرگ قراره توی DC باشه، شیشم قراره که وایلد باشه و مخالفاش خیلی اینو استفاده میکنن که بگن ترامپ برای براندازی دولت اومده نقشه کشیده و خلاف کانستیتوشن عمل کرده و باید محاکمه بشه. از طرف دیگه خب این بارها محاکمش کردن سر همین قضیه و میگه که خب نه من که نگفتم بریزن نمیدونم تصاحب کنن و اینا، گفتم قراره تظاهرات باشه. هیچ وقت آخرش این محاکمه به نتیجه نرسیده و البته که علاوه بر اون یه سری پرونده‌های قانونی دیگه هم علیه ترامپ بوده. خب از طرفی یه سریا میگن ببین چقدر قانونای آمریکا عجیب غریبه، چقدر سیستمش عجیبه که کسی که این همه تحت محاکمه‌های قانونی قرار گرفته میتونه بیاد و باز رئیس جمهور آمریکا بشه. از طرف دیگه خب یه جور دیگه میشه به این قضیه نگاه کرد، اینه که چقدر واقعا اینجا دموکراسی حاکمه که هر چقدر هم گروه‌های مخالف با قدرت و نفوذی که داشتن سعی کردن که سنگ جلوی پاش بندازن، سعی کردن بگیرن محاکمش کنن بندازنش زندان و در نهایت موفق نشدن و باز همین شخص تونسته بیاد و با رأی اکثریت، با حالا بار اول که رأی اکثریت رو نداشت رأی الکتورات اکثریت رو داشت، این سری که دیگه رأی اکثریت هم داشت و چون مردم خواستنش تونست بیاد رئیس جمهور بشه. یه سریا میگن که خب ببین این دقیقاً نشون میده که چقدر اینجا واقعا دموکراسی حاکمه و با وجود تمام نفوذ و قدرتی که داشتن نتونستن مانع بشن از اینکه اون کسی که مردم میخواستن رئیس جمهور بشه بتونه بیاد و رئیس جمهور بشه. هر دو تا دیدگاه‌های جالبی هستن. اگه شما هم نظری درباره این مورد دارین توی کامنت ها محترمانه بگین. من فقط دیدگاه‌های مختلفی که نسبت به این وقایع هست و خواستم اینجا مطرح کنم، ولی واقعا خودم اینجا رو میبینم قشنگ یاد اون فیلم‌ها و کلیپ‌هایی میافتم که اون زمانا میدیدیم و کرک و پرمون ریخته بود که اگه میشه همچین چیزی. اکثر اون آدمایی که اینجا ریختن تصاحب کردن و خب اون موقع گرفتن انداختن توی زندان و اینا، ولی بعد از اینکه این سری دوباره ترامپ رأی آورد اومد اکثرشون رو بخشید و آزاد شدن تا جایی که من میدونم. البته I have a friend who always checks in, wondering how I've been. I have a friend who always shows up again and again and again. I know when I'm feeling low, I have a friend. I have a friend. I have a friend who always shares through generosity. I have a friend who's a hoot and a half. We laugh, laugh and laugh. Can't wait to see ya. Can't wait to hug ya. I can't wait. Me amigo, where you go. الان رسیدیم به میدون دوپون سیرکل که یکی از جاهای زنده شهر به حساب میاد. یه سری بار و اینا دور و برشه. حالا ما با ماشین میریم دورش یه چرخی میزنیم و ادامه میدیم به سمت یکی دیگه از جاهای زنده شهر به اسم آدامز مورگان یا ادمز مورگان. اسمش هست آدامز مورگان یا ادمز مورگان. کلی از این ساختمونای خاص و باحال داره و خود محله هم کاملا زنده است. الان ما یک شنبه غروب رسیدیم، نمیدونم که این موقع هم باحال باشه. قطعا شنبه اگه می اومدیم خیلی باحال‌تر بود، ولی حالا امیدوارم که یه طعمی از زندگی این منطقه بتونیم بچشیم. خوشحالم که تونستیم پارک کنیم و بیایم از نزدیک و با پای پیاده توی این خیابون باحال قدم بزنیم و این ساختمونای خاصش رو ببینیم و یه حسی از وایب باراش و بیزینساش هم بگیریم. این خیابون 18 نورث وست 18th Street نورث وست و همونطور که گفتم تو محله ادمز مورگنه
و چیزی که جالبه اینه که یه دونه بار این وسط هست که اومدن اسمشو کردن مدمز اورگن که شبیه ادمز مورگن باشه. حالا ما میخوایم بریم ببینیم این بار مدمز اورگن توی ادمز مورگن چجوریه. خب توی همین واشنگتن دی سی دوتا از دوستای عزیزمونم که از همراهان پیجمون هستن، سمیه جون و مسعود جونم اومدن پیشمون و دیگه قراره با هم دیگه گشت شهریمون رو شروع کنیم. چند سال اینجایی؟ من نزدیک 2 سال. شما چی؟ 3 سال. راضی هستین؟ آره خوبه، خیلی شهر خوبیه. البته دوستان از ایالت مریلند میان که حدوداً 35 دقیقه 40 دقیقه تا اینجا راهه. یه نفر دیگه هم قراره بهمون به زودی جوین شه که حالا بریم که با هم ادامه مسیر رو ببینیم. خیلی خوشوقتم از آشناییتون. مرسی که اومدین با هم دیگه دیدار داشته باشیم اینجا، اونم توی این فضای باحال این خیابون. واقعا خاطره انگیز میشه. Yeah, I'm feeling tipsy. I'm on the move. We're getting frisky. We're in the groove. People are smiling, and the music is on fire. The lights are turning me on, and they're lifting me higher. I wanna tell you that I feel alright. Yeah, I feel fine. Yeah, something inside me is saying that I'm on the move, baby. اینم مدمز اورگن توی خیابون ادمز مورگن. اعضای بدن مدم. Sorry we're open. خیلی جوکه بارش. The heart and soul of Adams Morgan. چه موسیقی آفریقایی باحالی داره این رستورانه. حالا اومدیم داخل مدمز اورگان رو ببینیم و اینجا داره ستاپ میکنه برای موسیقی زنده‌ای که قرار ساعت 9 شروع شه، ولی ما تا اون موقع رفتیم. فقط اومدیم داخل این بار رو ببینیم، حالا هوا و فضاشو. هم حالت هانتد هاوس داره، نگاه انگار خونه جن زده است. دور و برش پر عکسای روح و جن و پریه. یه حالت خفه تاریکی هم داره، در این حال رتروه کاملا. سلامتی. سلامتی شما. اینجا هم باز موسیقی جاز دارن میزنن. نگاه همینجوری کنار هم یه خبری هست تو این بارا.
واسه یک شنبه شب به نظرم قابل تحسینه. معمولا یک شنبه شب دیگه هر جا بری، حالا بجز جاهایی مثل لاس وگاس و میامی و نیویورک که همیشه زندن، جاهای دیگه معمولا دیگه یک شنبه شبا مرده است. اینجا واسه یک شنبه شب خوب بود به نظرم. دارم میرم به تهران، دارم میرم به تهران، به هوای یار میرم، وای که چه بیقرار میرم. دارم میرم به تهران، دارم میرم به تهران. تابلوهاش خیلی باله، انگار با AI تولید شده. قطعاً از آره خیلی جالبه. خب شما هم خودتون رو معرفی کنین، یه دوست عزیز دیگه اینجا بهمون. من پیام هستم. این افتخار داشتم که در خدمت دوستان عزیز آقا حسین عزیز، سرکار خانم نیکا باشم امشب و خیلی خوشحالم که بعد از مدتی افتخار رو پیدا کردم که در خدمتشون باشم و رو در رو با هم دیداری داشته باشم. افتخار از ماست، خیلی ممنون، خوشحالیم می‌بینیمتون. بچه‌ها نوش جان بزنیم ببینیم چه آقا جوریه. کباب ترش منو فقط ببین چه کباب ترشیه. من خیلی سال بود کباب ترش نخورده بودم. آره. انقدر که سمت کالیفرنیا رستوران کباب ترش نداره. داریم ولی کباب ترش کم. ظاهرش آره، حالا باطنش رو نمیدونم. کلا واشنگتن دی سی چون رستوران ایرانیاش مثال زدنیه، واقعا خیلی خوبه و من خودم قبلا هر دوباری که اومدم واقعا لذت بردم و به نظرم از رستوران ایرانیای کالیفرنیا تا حد خوبی از خیلیاش بهتر بود و به خاطر همین خواستیم حتما رستوران ایرانی هم بیایم تو این سفر، با اون که معمولا رستوران ایرانی نمیریم توی واشنگتن دی سی اومدیم. اینم از دسر آخرمون کریم روله. خوبش حالا که اینجا در کنار دوستای عزیزمون هستیم گفتیم که باشون یه گپ و گفتی بکنیم راجع به کلا هزینه های زندگی توی دی سی و مریلند و کلا یه ایده همینجوری کلی و اوریج قیمتی دستمون بیاد که زندگی در اینجا چجوریه، هزینه ها چجوریه. خب درود به همه دوستان. خونه کلاً اجاره های خونه یه خواب حداقل دیگه اینجا 2000 شروع میشه، جا به جام خیلی متفاوته. بعد خدمت شما عرض بکنم تو ویرجینیا هم مثلا یه خوابه حداقل $2000 هست، دو خوابه مثلا $2500 میانگین، جاهای خوبش البته داریم میگیم. سه خوابه مثلا حدود $3000 مثلا حدوداً هست. و خدمت شما عرض بکنم این رنج در واقع قیمت مثلا خونه هاست که البته بازم داریم میگیم کاندو تان هاست، خونهایی که سینگل فامیلی هست قیمت بازم بالاتری هست. و خب اون وقت مینیمم حقوق کسایی که واشنگتن دی سی زندگی میکنن چه درآمدی دارن؟ مینیمم ویجشون آخه یکی هم بستگی داره کجا زندگی میکنن، ولی خب دیگه باید یه چیز در حدود حداقل ماهی دیگه 4000 5000 باید حدوداً دیگه داشته باشن. به نظر شما دی سی نسبت به شهرهای دور و بر آمریکا، شهرهای مطرح، شهر گرونیه یا مثلا متوسطه یا چجوریه با نیویورک و شیکاگو و مثلا؟ خیلی پایین‌تر هست ولی بازم جز شاید بگیم مثلا 10 تا شهر گرون اینجا هست و در آینده مثلا چند سال آینده باز هم تو این مناطق رشد قیمت خیلی بیشتر از مثلا بگیم تگزاس، فلوریدا و جاهای دیگه داشته باشه. خیلی رو به پیشرفت. متوسط 50000 تا 60000 تا در این 5 سال هر سال داره به قیمت خونه اضافه میشه. بین جاهایی که اگه رشد قیمت و اینا رو بخوایم در نظر بگیریم، ویرجینیا باز هم رشد قیمتش نسبت به مریلند بازم بالاتره و باز هم نسبت به خیلی از جاهایی که از واشنگتن هم هست رشد قیمتش خیلی بالاتر هست. شما چرا اینجا رو انتخاب کردین و همینجوری موندین؟ چیه که اینجا شما رو نگه می‌داره و نسبت به بقیه شهرها براتون جذاب‌ترش می‌کنه؟ شاید نگاه کنی یکی از جاهایی که مجموعاً ویرجینیا، واشنگتن و مریلند برای ایرانیا نسبت به لس آنجلس بهتر هست و مخصوصاً اونایی که تازه اومدن و تو چند سال مثلا گذشته اومدن، یک هزینه ها خیلی پایین تره، قیمت خونه ها خیلی پایین تره. در نتیجه اگر یه شخصی بخواد یه جای خوب آمریکا با کرایه کم، امکانات خوب زندگی بکنه، مخصوصا ویرجینیا مکان یک هست. دانشگاه‌های بسیار زیاد داره، بازار کارش خیلی عالیه و خیلی ها اینجا میان به مراتب از این که برن نیویورک یا بخوان برن توی مثلا لس آنجلس زودتر پیشرفت میکنن.
چون حالا نگاه کنیم وقتی که میخواین شما یه خونه بگیرین خیلی بر لس آنجلس باید اینکامای بالایی داشته باشین، باید یه اینکامای بالاتر 250 هزار دلار به بالا داشته باشین که توانایی اینو داشته باشین که یه مثلا خونه‌ای برای با اون قیمت اونجا رو داشته باشین. ولی اینجا هم با مثلا از 90 100 هزار دلار جمعاً اینکام 2 نفر مثلا باشه میتونن یه خونه تانهاوس مثلا خوب بخوام بگیرن. خیلی‌ها تو این چند سال گذشته از ایالت‌های دیگه مثل تگزاس، مثل نیویورک و حتی لس آنجلس اومدن اینجا، هم برای کارش هم برای اینکه اینجا زودتر میتونستن جا بیافتن. مثلا اومدن 10 سال اونجا تو لس آنجلس زندگی میکردن، نتونستن خونه بگیرن جا بیافتن، ولی دیگه بالاخره اومدن 1 سال و 2 سال و اینجا صاحب خونه شدن. یا اومدن یا مثلا تو تگزاس نتونستن یه جا مورد دلخواهشون باشه بگیرن، حالا خونه اونجا ارزون تر بوده، ولی اینجا اومدن عموماً خیلی بهتر جا افتادن و شرایط براشون بهتر بوده. پس یکی از جاهایی که شاید بگم خب درسته تا یه حدودی گرونه نسبت به مثلا فلوریدا و جای دیگه، ولی مجموعاً که ایرانی‌ها بخوان جا بیافتن و براشون از نظر بازار کار و همه شرایط بهتر باشه، اول من ویرجینیا رو میتونم میگم. ویرجینیا نزدیک دی سی دیگه، مثلا وسط ویرجینیا که بله دیگه حالا مراحل بعد دیگه میشه گفت مریلند و اینا، ولی خب خود ویرجینیا یکی از جاهایی هست که بسیار رو به رشده و خیلی داره ترقی میکنه. هر کسی هم که الان تو این چند سال گذشته ویرجینیا خونه گرفته میدونه که رشد قیمت خونش ببین چه شتابی داشته، به چه شکلی بوده رفته. دستتون در نکنه. شما که مریلند هستین نظرتون چیه؟ شما کلا شما بگین که نظر ایشونم فقط اینکه چرا اومدم اینجا، اینکه جایی بود که اول اومدم، دومی که واقعا بازار کارش اینجا نزدیک پایتخت آمریکاست و بازار کارش واقعا زیاده نسبت به شهرهای دیگه و ایالت‌های دیگه، خب کار راحت‌تر میشه پیدا کرد. و یکی دیگر دلیلش قشری که تو این منطقه زندگی میکنن واقعا قشر تحصیل کرده ایه. از لحاظ آب و هوایی هم اینجا، حالا نمیگم اینجا 4 فصله ولی تقریبا 4 فصل رو توی ایالت‌های آمریکا داره اینجا. ولی از نظر من چیزی که آدما رو تو آمریکا جابجا میکنه اولین چیز کاره. یعنی غیر از کار نمیتونه باشه، چون شما اگه یه کار خوب توی یه شهر دیگه پیدا کنید با درآمد بهتر، قاعدتاً جذب اون کار میشید و میرید. این نیستش که شما بگید اینجا آب و هواش خوبه، اینجا آدماش تحصیل کردن. هر کسی به نظر من کار مهمه واسش که کجا درآمد بهتری داشته باشه. درسته. شما اینجا رو دوست داری؟ من تازه اومدم اینجا ولی واقعا با مسعود هم نظرم و ایشون، به خاطر اینکه اینجا همون بحث کار، به خاطر اینکه به ایالت به پایتخت نزدیک، کار توش راحت‌تر پیدا میشه. آب و هواش هم واقعا 4 فصله، با اینکه من خودم سرما رو دوست ندارم ولی دقیقاً زمستونش زمستون واقعی و بهار تابستونش و پاییزش هم دقیقاً واقعیه. و همون بحث اینکه اینجا مدارس خیلی خوبی داره، دانشگاه‌های خیلی خوبی داره، مردمش تحصیل کردن، زندگی توش آرامش بیشتری داره، خیلی امنه و در کل به نظرم جای خوبیه برای زندگی. خب دست همگی در نکنه. مرسی که تجربیاتتون رو با ما به اشتراک گذاشتین. خیلی هم. خب صبح روز آخرمونه توی دی سی و اومدیم بریم سمت سفارت ایران و کلا سفارت‌های مختلف رو توی این خیابون به هم ببینیم. اونجا سفارت مکزیک رو می‌بینیم که رفت پشت درخت قایم شد، پرچمش در واقع. تمام ساختمان‌های این خیابون سفارت یک کشوری هستن. برزیل رو ببین چه سفارتی زده برای خودش اینجا. واقعا یعنی خواسته عظمت خودش رو اینجا هم به نمایش بذاره. این هم سفارت آفریقای جنوبی.
نم نلسون ماندلا، مبارز سیاسی معروف آفریقای جنوبی. رسیدیم به سفارت سابق ایران در آمریکا. این ساختمونی که اینجا میبینید قبل از انقلاب سفارت ایران بوده. خیلی جالبه که این ساختمون دقیقاً به همون شکلی که قبلا بوده حفظش کردن و دست بهش نزدن. برخلاف جمهوری اسلامی که میدونیم سفارت سابق آمریکا رو تبدیل کرده به موزه به قول خودشون لانه جاسوسی یا 13 آبان. چون همونطور که میدونین سال 1358 13 آبان یه سری دانشجوی پیرو خط امام ریختن سفارت آمریکا رو تسخیر کردن توی ایران و کلی آمریکایی که توی ایران زندگی میکردن، کسایی که سالها توی ایران بودن، فارسی یاد گرفته بودن، خودشونو با جامعه ایران قاطی کرده بودن و حتی شنیدم که یکیشون الان توی سفارت تاجیکستان کار میکنه، چون که توی سفارت ایران قبلا کار میکرده و فارسی بلد بوده. سفارت تاجیکستان جای مناسبی بوده که بره اونجا کار کنه. خلاصه اینکه این افراد توی ایران بودن و توی خاک کشور خودشون، یعنی سفارت که خاک اون کشور به حساب میاد، میریزن و اینا رو گروگان میگیرن. در جوابش هم آمریکا این سفارت رو بست، ولی برخلاف اونا این ساختمون رو همینجوری نگهش داشته، چون که طبق قوانین بین المللی حتی توی زمانی که روابط دیپلماتیک قطعه اجازه نداری از اموال اون کشور استفاده کنی، باید ازش نگهداری کنی و میتونی تحت حضانت نگهش داری، ولی باید همونجوری نگهش داری دیگه. واسه همین این ساختمون هم تحت حضانت آمریکا مونده. برای نگهداریش یه هزینه جزئی آمریکا باید بکنه در سال، ولی خب استفاده ای نکرده ازش. هرچند که اخیراً به این فکر کردن که خب این که ما داریم هزینه نگهداری اینو میدیم، همچنین کلی اموال دیگه از ایران ثبت کردن که برای نگهداریش هزینه داره براشون، گفتن چرا این ساختمون رو اجاره ندیم که حداقل بتونیم هزینه ها رو بدیم. ولی با این حال هنوز این کارو نکردن و همچنان به همون شکل حفظش کردن، به امید روزی که فضای سیاسی دوباره طوری بشه که این ساختمون بتونه به عنوان سفارت ایران باز بشه. حالا برای اینکه یکم دیگه با فضای این شهر واشنگتن دی سی آشنا بشین و زیبایی‌های شهرسازیشو ببینین، می‌خوایم بریم یه چرخی بزنیم از جورج تاون رد شیم که یکی از مناطق با کلاس شهر به حساب میاد. میریم از اونجا میگذریم و از روی پل رد میشیم که ببینین چقدر ترکیب آب و شهر و ایناش زیباست. از پل رد میشیم میریم سمت ویرجینیا، ببینین که چقدر این دوتا به همدیگه چسبیدن و اصلا حس میکنی که شهر عوض کردی، ایالت حتی عوض کردی، ولی میری توی ایالت دیگه، همون جایی که گفتیم خیلی از ایرانی‌ها اونور پل زندگی میکنن. و در نهایت میریم دفتر گوگل توی واشنگتن دی سی. بریم که گشت و گذارمون رو توی این شهر کامل کنیم. اینجا الان تو محله جورج تاونیم که قسمت با کلاس شهر دی سی، یعنی یکی از قسمت‌های با کلاسشه و گرونشه. حالا تو همین خیابون بریم یکم این محله رو ببینیم و میریم از توی دانشگاه جورج تاون هم رد میشیم. I've been so low in my lane till you showed up out of nowhere, damn, now I got a halo. So keep up, I'm saying but they praying I keep up. Don't let up on me, I know you're waiting so patiently. I've been on the way for long, got everything into place. Only thing I'm missing though is seeing you face to face. Gotta tell you what you need to know, tell you what you need to know. That you are all I want, that you are all I want. Please don't leave, cause the time is running out, and our lives are running out. Don't leave, I'll explain and show you how for you. اینجا الان توی محوطه دانشگاه جورج تاونیم، یکی از دانشگاه‌هاییه که خیلی از سیاستمدارای آمریکا، خیلی از حقوقدانای معروفشون اینجا درس خوندن. کلاً بیزنس اسکول خیلی خوبی داره. توی علوم انسانی خیلی دانشگاه خفن و معروفیه. اینجا میتونیم یکی از ساختمان‌های بزرگ و معروف این دانشگاه رو ببینیم. جلوش دارن تعمیرات میکنن، البته نمیدونم چی دارن قراره با اینا مصالح بسازن، ولی میبینین این دانشگاه چقدر سبک کلاسیک و اروپایی و جالبی ساخته شده. دیروز که راجع به دانشگاه گفتم که همشون یه جورج دارن توشون، دانشگاه دی سی، یکیشو هم رفت بگم جورج میسون هم هست. کلا همینجوری این اسم جورج رو چسبوندن به همه دانشگاه. البته خب جورج میسون با جورج واشنگتن شخصیت‌های متفاوتی هستن، ولی تهش دوباره به همون جورج رسیده. اینم از محوطه دانشگاه جورج تاون، یکی از قسمتاش.
دیگه همونطور که گفتم دانشگاه خیلی خوبیه توی یه سری از علوم. الان ما از روی پل رد میشیم میریم توی ایالت ویرجینیا، شهر آرلینگتون، یکی از پر ایرانی ترین شهرهای آمریکا. ما اولش قرار بود که امروز بریم دفتر گوگل توی خود شهر واشنگتن دی سی، ولی بعد نگاه کردم میدم یه دفتر دیگه توی رستون ویرجینیا داره که خیلی نزدیک به فرودگاه دولس که بعدش باید بریم برای پروازمون، و به خاطر همین دیدم خیلی منطقی تره که مستقیم بریم اون دفتر گوگل. واسه همین به جای دفتر دی سی قراره دفتر رستون رو ببینیم و منطقی ترم است دیگه. اینجوری یه ساعت زمانمون حداقل صرفه جویی میشه و یه ساعت میتونم بیشتر به کارام برسم قبل از پروازی که ساعت 10 شب داریم. خلاصه این بود پایان گشت و گذارمون توی شهر واشنگتن دی سی و توقف آخرمون هم دفتر گوگل شهر رستون ویرجینیا خواهد بود. این هم مسیر زیبایی که ازش داریم میریم تا برسیم به دفتر رستون گوگل. این منظره رستون ویرجینیا، نگاه کنید ویرجینیا کلا جنگله واقعا، همینجوری پر جنگل. بعد یه دونه پارک ملی هم هست فکر کنم اونم توی ویرجینیاست، پارک ملی سموکی ماونتنز. بالای کوه ابر و اینا میاد، میری اونجا کابین میگیری. حتما دوست دارم یه بار اون پارک ملی رو هم تجربه کنیم. و البته یه اتفاق عجیب افتاد، ما اولش اشتباه رفتیم آفیس گوگل و بعد فهمیدیم یه جای دیگه است. اومدیم اینجا غذا رو دیگه جمع کرده بودن چون دیر رسیدیم، ولی شانس آوردیم سالاد بارش هنوز باز بود، تونستیم سریع یه سری غذا برداریم که گشنه نمونیم. ولی عجب منظره‌ای داریم ما برای غذای امروزمون، با اینکه دیر رسیدیم. خیلی خوشگله اینجا، اصلا دور تا دور شیشه است. اونورم یه شهره، حالت داونتاونه. خلاصه که اینم از گوگل ویرجینیا. حسین داره کار میکنه همچنان. یکی از دوستای خوبمون توی اینستاگرام بهم پیام داد که اگه میای دی سی بهمون خبر بده، دوست داریم ببینیمتون، که الان اومده دنبالمون. اسمتو بگو. نیلوفر ملودی هستم. آره ملودی جون اومدش پیشم که دیگه حالا با هم یه نوشیدنی بخوریم و یه گپ و گفتی بکنیم قبل از اینکه دیگه این سفر واشنگتن دی سی مون به پایان برسه. خب ما اومدیم یه بربن پرتقالی و یه پشن فروت گرفتیم. چیرز، سلامتی دوستی جدیدمون. سلامتی. از داخل. خب بگو ببینم چند سال اینجا زندگی میکنی؟ من تقریبا از سال 2021 من دی سی ام. قبلش دالاس بودم و دیگه با همسرم موف کردم اومدیم اینجا و بعد خوبه دی سی. اینجا رو دوست داری یا دوست داری که یه بار دیگه مهاجرت کنی؟ دیگه ما کلا مهاجریم دیگه، فرقی نداره دیگه، چه اینجا چه جای دیگه آدم با جایی بره که واقعا بهتر بشه. اینه که ممکنه برای مهاجرت پیش بیاد دوباره. بچه یه چیز خیلی جالب اینه که دوست خوبمون همسن منه دقیقاً. یه هفته من یه هفته بزرگترم. یه هفته بزرگترش. من یه هفته بزرگتر میشم. آره مثلا خیلی جالب بود که یهو با یکی از اونها انقدر یهو مچ شدش تا همسن برامه. خب ببینم اینجا به نظر زندگی راحته؟ از چه لحاظ؟ از اینکه مثلا هر دوتون شاغل هستین تو همسره، اینجا میتونین خیلی زندگی خوبی داشته باشین. سفراتون به هم اینجا به نسبت خب دالاس تگزاس که من زندگی میکردم، اینجا خب خیلی گرون‌تره چون تکس
استیت داره یا اونی که آره فدرال که همه داره تکس استیت داره. از لحاظ اونش خب یه ذره گرونتره ولی اوپرال خیلی خوبه، آدماش خیلی خوبن، آمریکاییاش نایسن. من حتی تگزاس هم اکسپریانس بدی نداشتم، یعنی نمیتونم بگم اونجا بد بوده اینجا خوبتره ولی اوپرال خوبه، راضی هستم. اینجا رو ولی بیشتر ترجیح میدی زندگی اینجا رو؟ بخوام خیلی آنست باشم نه، من دالاس رو بیشتر دوست داشتم به خاطر اینکه اونجا وقتی مهاجرت کردم 5 سال خب اونجا زندگی میکردم و میدونی اول که هر جا که وارد میشی یه جورایی مثلا اولین حتی مکدونالدی که میخوری مثلا اون لوکیشن برات نوستالژیکه، یه اونجایی که اولین بار اینو خوردم، اونجایی که اولین بار فلان کار کردم، مثل یه حس دیگه ای برات داره. ولی خب اینجا هم بد نیست، اینجا خب خیلی دوستای خوبی اینجا پیدا کردیم، یه کامیونیتی دوستای خیلی عالی داریم. خب به هر حال هر جای خوبیه و بدی خودشو داره. چه جالب. هوا چطور؟ از نظر هوای اونجا رو بیشتر دوست داشتم. اینجا زمستونش سرده و من سرما رو اصلا دوست ندارم. ولی گرمای تالاس اوکی بودی؟ آره من گرمای تالاس اوکی بودم. بعد دیگه آره کردم مثلا نمیدونم اهواز و اینای خودمونه دیگه، اهواز و کیش. کلا یه ماهش خیلی آنکامفتبله، یعنی اصلا نوچ میشی میری بیرون ولی مجبور نیستی بری راه بری تو خیابون، میتونی با ماشین از این ور بری به اون ور. ولی خب زمستونای خیلی مایلدی داره، پاییزش خیلی قشنگه ولی اینجا خیلی قشنگه، نه اینکه بگم اینجا بده ولی میگم چون مثلا شاید اول اونجا بودم مثلا هنوز دلم برای اونجا تنگ میشه، دوستای خوب داشتم ولی خب اینجا قشنگه خودشو داره، کامیونیتی داریم. بعد کار خودت و همسرت گفتی چیه؟ همسرم دیتا ساینتیسته، منم پروداکت آنالیتیکس منیجرم. خب اون وقت از اون نظر کار و اینا راحت پیدا کردین؟ یعنی اینجا درس خوندین یا نه همون ایران درس خوندین؟ نه ما جفتمون اینجا درس خوندیم. علاوه کاری هم که آره کار اینجا من پیدا کردم. من قبلش دل بودم، الان اومدم بلومبرگم، الان من این پرسنم بعد مثلا حضوری برم، خیلی کامیونیتی زیاد و اینا. یه بدیش هم اینه که اینجا خب خیلی فاصله ها اصلا زیاده، یعنی مثلا رفت و آمد 3 ساعت در روز درایو و اینا آره دیگه کالیفرنیا هم همین. خب خوبه، موفق باشی. مرسی که با همون شریک کردی. مرسی متشکرم. یه چند تا اپتایزر هم گرفتیم، ماهی تونا داره و اینجا هم این هم محوطه بیرون این ساختمونیه که دفتر گوگل توش بود. خود این ساختمون هم اسمش رستون استیشنه، یه ساختمون کلی طبقه است که فقط یه طبقهش دفتر گوگل بود. و این هم یه رستوران فاوندینگ فارمرز که اون طرف نیکا رفته با یکی از همسفرهای اینستاگراممون یه ملاقاتی داشته باشه. من همین الان کارمو تمام کردم که دیگه بریم سمت فرودگاه. اینجا واقعا خوشمزه بود غذاهاش و حتما بهتون پیشنهادش میدم. و جاهای مختلف هم شعبه داره توی واشنگتن دی سی، ویرجینیا. میتونید که حتما بیاین به یکی از این شعبه ها و ما رو دعا کنید که چه جای خوبی بهتون معرفی کردیم. حسین هم برگشت که دوست خوبمونم کم کم داریم خدافظی میکنیم. خیلی مرسی که اومدیم. خوب شد که دیدمت. انشالله که بیشتر با هم در ارتباط خواهیم بود. مرسی. علامت خری هم که اینجا میبینید علامت دموکرات هاست و این فیل هم علامت ریپابلیکن هاست، دقیقا کنار همین رستوران گذاشته. اینجا الان توی لانج ترکیش ایرلاینیم توی فرودگاه، لانج VIP که همیشه با کارت عضویتمون که با کردیت کارت گرفتیم میایم. این ولاگ هم به پایان رسید. اگه از این ولاگ خوشتون اومد با یه دونه لایک از کانال ما حمایت کنید و سابسکرایب کنید که ولاگ‌های بعدی رو هم از دست ندید. اومدیم فرودگاه دالاس واشنگتن دی سی. اینجا فرودگاه اصلی بین‌المللی نزدیک دی سی، واسه این به همه جای دنیا پرواز داره. مسیرمون از شیکاگو شروع شد، زمینی اومدیم تا دی سی و اینجا داستان این سفر به پایان رسید. ولاگ‌های قبلی رو هم اگه ندیدین از ایالت‌های آمریکا پیشنهاد می‌کنم که ببینید. تا ولاگ بعد بدرود.